شما که نه دست از سر این موزیک فرقیده، نه دست از سر این حرکت. حداقل بس درست و اصولیشو بهتون یاد بدم با استایل خوب رقص آذربایجانی اجراش کنید. اولا که پنجه هر پا به جهت همون پا بیرون، یعنی پای راست به جهت راست، پای چپ به جهت چپ. برای شروع حرکت وزنتو بنداز رو پای راست، پای چپت آزاد شه. شماره 2 دقیقاً برعکس، وزنتو بنداز رو پای چپ، پای راستت آزاد شه. 2 بار همین کارو تکرار کن. 3 4. حالا بپر رو پای راستت، 2 تا با پای چپ بزن به کنار پنجه پوینت. 2 1 2. بدنت هم شب قرق بکش، دست صاف. بریم با هم. 4 3 2 1. آقا اینو بفرست برام رفیقت که عاشق این حرکته ولی داره اشتباه میزنه.